به نام خدا. داستان زیبا و واقعی زن و بادمجان که یک شیخ بلندپایه اهل سنت از اهالی شهر جاسک اون رو بازگو کرده و داستان از این قراره که مسجدی در یکی از محله‌های قدیمی شهر واقع شده بود و خانه‌های آنجا به سبک قدیم به هم چسبیده و بام‌هایشان با هم متصل بود، طوری که شخصی می‌توانست از روی بام‌ها از اول محله تا آخر محله برود. این جوان پشت بام مسجد رفت و رسید به خانه‌ای که همجوار مسجد بود. در آن خانه چشمش به چند زن افتاد. فوراً چشمانش را پایین گرفت و دور شد. باز به سوی دیگر نگاه کرد. دید که خالی است و از آن بوی غذا می آید. هنگامی که آن بو به مشامش رسید، از شدت گرسنگی انگار یک آهنربا او را به طرف خود می کشید. خانه‌های یک طبقه بیشتر نبود، لذا از پشت بام به روی بالکن و از آنجا به داخل حیاط پرید. شتابان به سوی آشپزخانه رفت و در دیگ را برداشت. دید در آن بادمجان‌های شکمپر دلمه‌ای قرار دارد. یکی را برداشت و از شدت گرسنگی پروایی به داغ بودن آن نداشت. از آن یک گاز گرفت و تا خواست آن را ببلعد عقل و دینش برگشتند. با خود گفت پناه بر خدا، من طالب علم و مقیم مسجد هستم. باز وارد خانه‌های مردم شوم و دزدی کنم. این کارش بر او سنگینی نمود و پشیمان شد و استغفار کرد و بادمجان را سر جایش گذاشت و از همان راهی که آمده بود برگشت و وارد مسجد شد و در حلقه درس شیخ نشست، در حالی که از شدت گرسنگی نمی‌توانست آنچه را که می‌شنود بفهمد. وقتی که درس تمام شد و مردم پراکنده شدند، زنی در حالی که کاملا پوشیده بود آمد. در آن زمان زن بی‌حجاب اصلا وجود نداشت. با شیخ گفتگویی کرد که او متوجه سخنانشان نشد. شیخ به اطرافش نگاهی انداخت و جز او کسی را نیافت. صدایش زد و پرسید ازدواج کرده ای؟ گفت نه. پرسید آیا میخواهی ازدواج کنی؟ او ساکت شد. شیخ دوباره پرسید بگو میخواهی ازدواج کنی؟ گفت سرورم، به خدا قسم من پول یک نان را هم ندارم، با چه ازدواج کنم؟ شیخ گفت این زن به من خبر داده که شوهرش وفات کرده و او در این شهر غریبه است و به جز عموی پیر و فقیری کسی دیگری را در اینجا و در این دنیا ندارد و او را با خودش آورده است. شیخ به او اشاره کرد که در کنار حلقه درس نشسته بود و این زن خانه و زندگی شوهرش را به ارث برده و دوست دارد تا طبق سنت خدا و رسولش با مردی ازدواج کند تا از تنهایی به در آید و مردان بدسرشت و حرامزادگان بر او طمع نکنند. آیا می‌خواهی با او ازدواج کنی؟ گفت بله. باز از زن پرسید او را به عنوان همسر قبول می‌کنی؟ پاسخ او هم مثبت بود. عموی زن و 2 شاهد را فرا خواندند و آنها را به عقد همدیگر درآوردند و از طرف خود مهریه زن را پرداخت نمود و به او گفت دست زن را بگیر و زن هم دست او را گرفت و او را به خانه‌اش برد. وقتی وارد خانه شد نقاب از چهرهش برداشت. مرد زیبایی و جوانی را در او مشاهده کرد و دید که این همان خانه‌ای بود که پیش از این وارد شده بود. زن پرسید میل به خوردن داری؟ گفت بله. رفت و در دیگ را برداشت و همان بادمجان را دید و گفت عجیب است چه کسی وارد خانه شده و آن را گاز گرفته است. مرد به گریه افتاد و داستان خیش را برایش تعریف کرد. زن گفت این نتیجه امانتداری است. تو خود را از خوردن بادمجان حرام باز داشتی. خداوند متعال تمام خانه و صاحب خانه را به صورت حلال به تو عطا کرد. ممنون که تا پایان این داستان با ما همراه بودید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنت از ما حمایت کنید. با تشکر.